دوستا و قومای گل سلام یک خوارم که است درباره بوک ریدینگ یک سوال که است پرسان کرد در نظر از ما مات که مطلب جواب ازی میتونه یک گلوگ آدمای دیگه هم که است سیمیلر یا هم مثلی هم زیوری که است یک سوال داشته باشه اگر ما جواب زیر یک تصویر یک ویدیو جور کنم میتونه دیگه آدم هم که است از اون مستفید شونه خب موری طرفی سوال ازی خواهر که است دیگه ای دادایی که است در پرسان نموگه که ما برای اینکه بوک ریڈر جوشنی باید چیکار کنیم مطلب یه کیسه سواله لیکن کم کانتکست هم برای سوال فراهم منه که ما زیاد خوش دارم که مطلب من علم یا من نالج ما اضافه شنه دیگه ما خبرم که مطلب ای که برای اینکه علم ما اضافه شنه ما باید کتاب بخوانم دیگه ای که است مگه لیکن ما اور اهمیت نمیدم لیکن هم کتاب خانی یا مطالعه را کسته اهمیت نمیدم و دیوم بعض از بعد کسته کم دیگه مزید اضافه نمگه ما کسته ریسورسز اویلیبل است یعنی مطلب ما یک بلوک کتاب دارم برای ریڈنگ که است هم در صورت آدیو بوکس که است دارم کتابی که تو مطلب گوش میتونی هم که است مطلب تو کتاب اویلیبل داره که مطلب تو میتونی ریڈ کنی خب لیکن ما او کتابار که است اجوازیت نشته یعنی مطلب نه آدیو بوک را که است گوش نه مثلا که است نه فیزیکل بوکس را که است میخوانه خب میتر که ما فهمیدم از سوال از نه که مسئله اینجی مسئله موتیویشن است دیگه برای که ما جواب ازی خواهر خو بدم ما کسته میخوایم یک چند پوینت را کسته بگم اولی است که در ذهن مباشه که مطالعه کتاب بسیار جدیده من انسان که است من تاریخ انسان که مثلا تو کنه خب ما چرا جایزی که جواب موتیویشن بدم چرا تاریخ میدم موز خود یک ریزن داره مطابق بیولوژی که است فی الحال مطابق فهم اسمو انسان کی ایوالو کرده انسان کی ارتقا شده یعنی گاه مطابق اگر تو 6 میلیون سال پیش که بود تو از بعد که است تو انسان وشت نمونی مطلب منی تاریخ زمین که است مطلب انسان کی پیدایش شده دیگه تقریبا گو 6 میلیون سال که است بعضی های استریچ نه مطابق که است پس مبرد تا 12 میلیون و هر حال 6 تا 12 میلیون بگر دیگه میلیون سال بسیار کلوه یک میلیون که است یعنی شما خبر هستین که مطلب که است دالگ برابر دالگ است دیگه شما میره اندازه دین که مطلب اگر 6 میلیون سال هم که تو مو بگیری تقریبا که است 60 لاک سال که است میشه دیگه مطلب خو انسان دبلی زمین کافی لंबा عرصه کسته بوده لیکن ریدینگ این رایتینگ کسته یعنی رایتینگ خود رایتینگ چرا که کتاب کسته خود در صورت رایتینگ دیگه تا که رایتینگ نبوده کتاب هم وجود نداشته یعنی مطلب شما تاریخ دانار که تو گونین که قدیم ترین لکایی رایتینگ که مطلب در صورت مدرن خود بوده دبل گیل که لکایم کده شما تمام شما خبر هستین در موجوده عراق که مطلب اینا دیسکاور شده و 5000 سال کون است یعنی مطلب لکایی که ماده یا کتاب که مطلب استیسته شکلش که ماده او کسته تقریبا 5000 سال است مطلب کتابی که مطلب اگر مو کلی را مطلب یا او لکایایی که بلی گیل لسام شو اونا اگر مو کتاب حساب کنه چرا که از بعد نه در صورت پیپایرس می ماده مطلب کسته تاریخ ما نمیخوایم ریپیت کنیم لیکن مقصد قبل است که کتاب کی منی زندگی انسان آماده بسیار جدیده یعنی مطلب چند هزار سال است لیکن انسان که دبلی زمین بوده او کسته دبلی لاکها سال کسته بوده دیگه خو برای لاکها سال کسته انسان که متر که ایوالو مکده زینج که ایوالو مکده مطلب اجتماعی زندگی انسان ها که ایوالو مکده منیزو کتاب اگزیستیت نمکده پس کتاب چرا که یک جدید چیز است من ذهن انسان ایوالو نشده ذهن انسان تر ارتقا نشده تر اداپت نکده برای کسته ریڈینگ کسته امزو خاطر تو یک بلوگ آدم کسته برای ریڈینگ کسته برایش سختی نه کسته امزو خاطر مو میگن که مطلب منی هر معاشره کسته حتی که منی امریکا که مگمو نمبر 1 است منی دنیا شما کسته های سکول گریجویت یک بلوک میگرن کالج گریجویت بسیار کم میشه تعداد چی یونیورسیتی گریجویت زو قدم کم میشه اونایی که پی اچ دی اسکالر و یخی د 2% کسته من یک معاشره کسته مطلب میرسه در منی جدید ملکار مامگو دیگه شما من پاکستان هم کسته تو کنه اون سیچویشن است چرا که های سکول مینیمم ریکوایرمنت که برای جدید لایف دیگه شما میگن های سکول یک بلوک स्टूडेंट ها هستن میگن های سکول بعد کالج بسیار کم آدم آموره یونیورسیتی بسیار کم آدم مزید کم آدم آموره باز اونایی که از مطلب بعد از ماسترز مور از پشتی ریسرچ مورو فول کسته بسیار کم آدم است وجهش این است که خواندو
بسیار کسته یک ذهنی مشقت یک بسیار کار است. پس همزه خاطر کسته ما گفتم که ما بیکگراند شو بگم یکی مطلب دادایی که مگه ما شوق دارم که علم ما اضافه شنه، شوق دارم که کتاب بخونم که مطلب کتاب جمع من آدیو بوک کلکت کرده مطلب فیزیکال بوک کلکت کرده میخ نشانی شوق است که مطلب ما اراده رو نشون میده، شوق نشون میده که ما میخوایم بخونم، ما کسته میخوایم کسته من علم ما اضافه شنه. خب مسئله کنج مات مسئله موتیویشن مات. خب ما اول گفتم که دیگه برایزی که صرف تو تنها نیستی بلکه کسته تمام انسان کسته در بریزی معامله استرگل نه. این پوینت کسته بسیار اهمه که تو در ذهن کسته بیل. دیمنه ایست که ما میگم او کسته یک اکوارد تست است. ریدینگ یا مطالعه یک اکوارد تست است. ایتنی که مطلب قدرتی منیت باشه. خب ما تاریخشم گفتم که چرا قدرتی نیست، چرا که رایتینگ کسته بسیار جدید چیز است. امزو خاطر خود رایتینگ بعد خیلی انسان ها کسته ولی مطالعه ما چرا که مطالعه منی زندگی انسان ها بسیار جدید چیز است. امزو خاطر دماغ انسان یا مطلب کسته بسیار تایم میگیره که برای بریزی چیزا کنه. خب برای امزو کسته تو باید کسته اکوایرد کنی. بس یک چیزی که تو میخوای اکوایرد تست باشه، نه چیزی که مطلب قدرتی منی است تو نیه، تو میخوای او تست بریزو دیولپ کنی. برای زو کسته تو باید مهنت کنی، برای زو کسته تو باید دیسپلین باشی. بزمزو خاطر کسته او آدمایی که یک دفعه خود خورا شروعش که مطلب کم مهنت نه بلی سختی نه، خود خور زور زبردستی نه، بلی خود خو مجبور نه، خود که دیسپلین نه. یک دفعه که تو خود خور دیسپلین که دفعه که تو آموختش دفعه که تو تست بیلد کردی از بعد تو مزهش زیاد شد، از بعد کست شیرینیش کسته از زیاد میشه. همزه خاطر برای سوال است تو کسته بشک بخشش باشه ما کم دور دراز مادم، لیکن مجبوری بود برای که ما اکسپلین کنم که نی که مطلب صرف یک ذاتی استرگل از شما باشه، نه هر انسان این چیز را منه. اونایی که مطالعه نه اونا کسته یک لانگ ترم چیزا کردن، کار کردن، زحمت کشیدن ولی خودتون خو همزو خاطر تاک اونا او تست اکوایر کنه. نه بلکه ما مثال یک چندن از ولی فودم کسته شمور بدم دازرگی کسته مو شما شندین بعضی آدم کستن گوشت که خشک منور کسته قدید مگه بعضی کسته ور لاندی مگه دیگه نه مثلا تو خوب بعض آدم که اونایی که از ریزگی که خوردن آموخته هستن اونها اونم مزه کده مخورن و آدمایی که نخورده اونا خالی از بویش کسته دیلش کسته دیگه رنگ میشه، مثلا کسته طبیعت خراب میشه. مطلب تو کدوش یا مثلا مثال گوشت کوچر کسته اینال شما ده اونایی که در کابل چیز است شما تو کن اونا گوشت کوچه گفته خودون خوره چیزا نه، مطلب مای در مای محرم خاص طور پر کسته صرف میشه، چرا که او اکوایرد تست اونا بسیار زیاد خوشتر. لیکن او آدمایی که گوشت کوچه نخورده پیش او تا که میره پیش چیز پیش شکلش که میره دلش بال نمونه دیگه، مطلب چرا که او لوکش خوب نیه دیگه، مطلب چیزیش خوب نیه. تو مقصد از این مثالا ما اینه که مطلب بگم یاری گوشت کوچه یا بده یا مثلا قدید یا لاندی که موگی بده، نه مقصد از مست که تو خو یک اکوایرد تست او یک اکوایرد تست او مزه کده مخوره او از پشت او برای زو کریوینگ پیدا نه. او آدمی که مطلب پیش نخورده اکوایرد تست نداره و دلش بال نمونه که مطلب کسته بخوره. دی علاوه از حال اینج منی امریکا کسته ساوردو کسته ممکن مطلب نانی کی برید کی مطلب از تروش از خمیر تروش کسته جور مشال دازر پیش یک نظر بیل دا اونچ کسته ممکن دیاری خمیر تروش کده نان نور مطلب خمیر کی کم دیر و من مطلب اونایی که تالی والا سیستم والا گرده چی منده باشه دیگه اونام گیاری خمیر کم دیر ونی تروشن نان نمخوری پختانه منی مطلب نان خوردن نمیشه از خوردو برو بدمش. لیکن اینجا امریکا اونایی که هیلت کانشیس است اونا چرکی ساوردو چرکی از بنیادی کلچر دسته شما خودم چون خبر ییست دسته دمنیشه دیگه اونا از خاطر هیلت والا اونا مزه کدم مخرام اونا فو ساوردو فول گران است و نانی تروش که دازرگی که مفتی یار خمیر تروش کدای از که تو نانش پختن نان از تروش ما اینجا مردم ده مزه کدور مخراس قصد تروش کدور پختن تو مطلب مقصد که بزمسته که مثالی خوردو قد نان ما از چیز از خاطر دادم که الان که خوردو کسته خو قدیم ترینه دیگه مو بکتریا هم کسته مخر مو علفام کسته مخر خوراک داره مثلا توی جاندار بغیر خوراک کسته ایمیجین نمیتونی که سروایو کنه از اوس جانورایی که یک خلیه داره یا یک سیل داره یونی سلولر مگه از او کسته تو گرفته تا کسته مطلب انسان را تمام شکسته خوراک مخوره، لیکن باوجود هم زو کسته منی خوراک هم تو یک اکوایر تیست ضرورت داره. حال در مقابل زو مطالعه چرا که جدید چیز است دیگه برای زو کسته تو باید سختی کنی. خب برای زو کسته تو خود خودشتور دیسپلین منی اینی
باز یک سوال دیگه که است ما برای اینکه که تو خود خورا دیسپلین کنی تو که است باید اول طرفی او چیزای تو کنی که تو را شیرینه ساده روان است دیگه اینی چیز که است بسیار اهم است برای ریدینگ و رایتینگ است برای خاص طور پر برای مطالعه است. اگر تو یک دانه کتاب میگیری که فول موټه فول کلان است و فول که است متریالش فول دنس است یا از واسه از بلی سر تو که است تیرم شه متریالش یا مطلب که به ادوانس لیول است دیگه او خامخا تو دل تو نمیخواد. همزو خاطر تو باید که است بالکل ساده ساده چیزا بالکل پلین پلین بالکل سیمپل سیمپل چیزا که است بالکل نمو چیزا که است دیگه اونا که است تو گرفته مختصر برای که مثلا فر مثال تو رو میلگا 5 منیت که است میلگا تو رو 10 منیت که است میلگا مثلا که است ما اگر دجای شما با شما مثلا که است کتاب پیدا نم تو اونم که مثلا سیمپل کتاب است و یک سبجکت است که ما دل ما میخواه اور که است بخوانم بس ما کتاب ته سر خمیلم پیش از خواهش دو که است ما کوششم که است بخوان زور زبردستی که یک سفر خادم زور زبردستی که ضرور میخوانی هرچی قش خانده تنیستی خواهش صبح که بالش دیوال پیش از اینکه روی خوب بشی پیش از اینکه گوجه بوره اول واسه که تو ما خو مطلب مشوره میدم که مطلب قد خود کیری کو کتاب منه مطلب اگر چموچر که فیمیل استن خو پرس دارن اگر بچه باشم در دیستاخ کسته هر جایی که باشن دغم تخمره دغم چیزی مردمان اما جایی که تو مکمل دیدی که مطلب چند منیت داری واسه کوش که پیچی بخوان کوش دو پیچی بخوان کوش کنی سه پیچ کسته بخوانی مطلب تو کسته میتر کی رنینگ نه مثلا کسته تو میخوای بور برای رنینگ بور یا فرنسال برای واک بور خو زور دیگه بعضی اوقات تم یار امروز کسته گرمیه امروز یخیه امروز بارش است او امروز لیت است او مردم چیز میگه امروز بوتایم صحیح نیه امروز کالایم صحیح نیه امروز مویایم صحیح نیه خلاصه آدم که اگر بیشتر سوچ کنه امروز ما گوشنه امروز ما کلو نان خوردم امروز مهمانی داره امروز اسکول است خلاصه کست اگر تو بیشتر سپوشتی چیزا بگشتی خوزار نو بهانه نه که آدم واک نری یا مثلا رنینگ نری لیکن اگر تو کوشش کنی مهنت کنی برای خود یک دیسپلین جور کنی است تو وقت میشه و شما خبرین که مثلا او آدمایی که رنینگ مونه مثلا کسته فول فاست ولا کسته اونا کسته های میشه مثلا تر کسته یک صوت یک خاص نشه داره اما تر کسته خاندوم مترسته که یک دفعه شروعات دلت نمیخواد لیکن یک دفعه که تو چیزا کردی یک دفعه که تو تست بیلد کردی برای تست اکوایر کردی تو شاید کتاب رو بگیری منش اتر ابزاربشن که تو خبر نشنی که چشت کی شد پیشین کی شد یا فول چما دخاو لیکن بعدم تو دلن که نه ما کسته میشم میخوانم او کست امیتر که مثلا تو را یه چیز نشاور تو را هاینه دیگه ما نمیگم مطلب بور نشه کن مثلا ما خالی تو مثال میدم که مثلا دبل کدو متر که مثلا دبل کدو سخت تو مندنه لیکن اگر نای که لانگ رنینگ و نزنا پرسان کنه مطلب بعد از یک اور کست بعد یا بعد 2 اور کست اینتنس ولا که دبل نه اونا فول زول فیل نه اونا فول اینتنس خوشی میلام فول ساده زبان دیگه های میشه در انگلیسی که استونو یا بگی نشه میشه فول رنگی نشاوری اثرات که است دبلیش ما تو شیرا چیزام خاندومون مترسته پس اینی یک گبی دیگه کستم شد که مطلب تو برای که است دیسپلین ضرورت داره که تو یک وار تست کنی دیگه چیز که مطلب تو برای که است تو ضرورت داره او یک مقصدیت است مثلا که است اگر تو باید که است بشینی لکای کنه خود تو کتابار که جمع کنی چرا تو جمع کنی اگر تو میخوای علم تو اضافه نه چرا میخوای علم تو اضافه نه برای چیز تو میخوای دیگه تو کنم مثلا علمم که است خود یک مقصد داره علم که است بعضی از خاطر شوق که است برایش میخوانه بعضی که است چر شوق داره ذره دیگه موتیویشن ایت نداره به ذات خود خوب است لیکن بعضی که است برای گو خاص مقصد میخوانه بعضی میخوانم که ما دکتر میخوام جور شم بعضی میخوام ما انجینیر جور شم بعضی میخوام که است میخوام یه چیز دیسکاور کنه بعضی آدما که است میخوام خدمت کنه برای معاشره که است بعضی میخوام عزت مقام حاصل کنه هر چیز که تو میخوای تو اول باید رو کلیر کنی برای خود بس برای نموزود چیز که است تو برای خود که است گول کنی چرک شما حاضر هستین در نظر از ما فول ضرورت داره استام کتم و کلانترین مقصد کلانترین موتیویشن که هیچ چیز دیگه یار ما نمیخوایم دکتر جوش ما نمیخوایم انجینیر جوش نو فر مثال ما نمیگم خمی دو فیلد جوش ما نمیخوایم رایتر جوش نو فر مثال ما نمیخوایم یه گو چیز دیگه کسته جوش نو دیگه تو بشی مثلا تو چرک معاشره حاضر ضرورت داره آدم ضرورت داره ده هر اکسپکتش که تو بگی منی معاشره حاضر کسته آدم کسته ضرورت داره بیشی مطلب گو فیلد که در نظر است تو فیلد که مطلب یار ما من اینزی اکسپکت معاشره خو میتونه خدمت کن او میتونه هیلت باشه او میتونه دایت هیلت که است بسیار کلان فیلد مثلا تو دایت مطلب ما ولنزی هیلت والا اکسپکت
فر مثال کسته چرک شما فیمیل استین من خاطر میگم چرک فیمیل کسته باز ازمشن میینه که نامنی کوکینگ خوبه دیگه خبر مطلب چیزیش تو خبری که مثلا یار می کوکینگ هر کس منه مادرام منه وی که خانده نه خانده تمام کسته کوکینگ منه لیکن او آدمایی که مطلب میخانه دوباره نیوتریشن میخانه دیگه تو خنال مثلا تو یار ما کوکینگ تمامی منه لیکن زیادی تیما کسته کوکینگ که منه او چیزایی که پخته منه او چیزایی که رواج است اونا قز نیوتریشیس نیه مطلب قز غذایت منش نیه او مطلب اون مواد منش زیاد است که برای صحت کست خراب خب گیار ما بریم زیگر ما نیوتریشن کم زیاد بخانم ما میتونم میره قد منی کوکینگ که انوالو کنم یک هیلدی کوکینگ کست ما برم همین که ما ویدیو جورم تو صبح میتونم اجبار که مطلب یار اینی نیوتریشیس یعنی هیلدی طریقه کوکینگ است یعنی مطلب یک تایپ خدمت ما مطلب خالی یک ایده میزنم تو میتونی رمز لذیر هزارها چیزا کسته مقصد پیدا کنی برای مطالعه کسته که تو بتونی برای زو کسته برای دیگان کسته خدمت کنی خب مطلب بنیزی پوینت بسیار زیاد است اگر شما مطلب گوگل کن از دیگه مردمارم تو کن دیگام کسته برایش کسته هزار نو کسته مثال بده دیگه ما نمیخوام کسته برای دور دراز شونه لیکن یک دفعه دیگه هم کسته ریپیت شنم که ریدینگ کسته استرگل میخوای ریدینگ برای کسته باید تو دیسپلین شونی برای ریدینگ تو باید برای خود اول فورس کنی لیکن یک دفعه یک ورد که دیت فر تست زیر تو یک ورد که دیت باید تو مزیش از باید مای دیگه شروعات کسته برای تو کم استرگل میخوام زو خاطر تو باید برای دیسپلین شونی برای کسته باید تایم بدر کنی باید کسته بیشنی او تایم است تو میتونی از 5 منیت شروع شونه است است 10 منیت استریچ شونه 15 منیت شونه 20 منیت شونه نیم घंटा شونه یک घंटा شونه مطلب روزانه باید پرکتیس کنی لیکن یک ټیم توخ کنو که تو خود تو قز مطلب چرک یک دفعه که متریال خواندی نه شروع است یک دفعه که خواندی یک دفعه که علم تو کلان شد سایز کلان شد از بعد بس تو خود به خود کسته شوق پیدا نی مطلب هر چیز که تو میخوانی ایزی فهمیده باشی ایزی میشه برای تو دایجستشن کسته فهمیده میشه بس تو قد دیگه که گپ میزنی گفتار تو رفتار تو هر چیز تو کسته است استرا سرندام شه the way که تو دنیا رو میگن کسته برای تو چیزام شه دیگه ما میتونیم یک گلو گزو کوتا بگم نه مثلا کسته باز آدم است که مطلب کوت میگه مثلا کسته یا اخوال زرین که متز میگه مطلب میگه یار اگر تو کتاب نمیخوانی تو صرف یک زندگی دارین مثلا زندگی از خود است لیکن اگر تو کتاب میخوانی تو مطلب هزارها دانه میتونی زندگی داشته باش چرا که هر کتاب که است چیزای دیگه خلاصه تجربات زندگی یک انسان است یک انسان پورا عمر خود کسته میخوانه تجربه تیر از مطالعه تیر و بیله قابل ازیم که گودنه صحیح کتاب کسته لیکایی کنه دیگه مثلا اگر تو کتاب میخوان تو نچوڑی زندگی یک انسان را کسته تمام مهنتاش کسته تو منی یک چند ست صفحه کسته تو رو میشنی میخوانی خود چند ست صفحه کسته تو میتونی اگر بلیخ ماکم بری منی چند روز بخوانی مطلب اگر لیکن اگر تو سلو بور منی هفته دو هفته میخوانی منی یک ماه میخوانی منی یک سال میخوان دیگه خلاصه بازم لیکن تو بازم میتونی لایفی دیگه انسان ها که مطلب اونا پرو مرخوزه چیزا که تو پورا نچوڑی زنار کسته پورا خلاصه تجربه زنار کسته در صورت یک کتاب کسته بخوانی مطابق اقوال زرینه ما میتونستیم شیر کنیم لیکن ما میخوایم کسته از دو نمبری والا موتیویشن نده ما مطلب تو میخوایم حقیقت را بگم که تو فیس کنی سخت کار است دیسپلین میخوای باید کسته برای تو مهنت کنی باید تلاش کنی باید خود چیزا کنی باید بلی خود زور زبردستی کنی تایم بدر کنی کم بزستیستی خود خورا استریچ کنی مثلا کسته دوباره ریپیت کنم 5 منیت 15 منیت پروگرس کسته که تو کنی یعنی خود چی کسته تام کلان موتیویشن است امید منم که مطلب ما جواب سوال شما رو کسته ده باشم بعضم کسته شما یا کو قومای دیگه اگر دمزی علام درباره مطالعه درباره خواندو درباره اگه چیز اگر شما سوال دارین سوال شم کسته اگر مثلا میتر کی सीधा मतलब लिखाई के अंदर सूरत एक मैसेज की पूरा सवाल अगर लिखाई के या फिर मिसाल अगर लिखाया उस सोल्यूशन में आया सूरत वॉइस मैसेज कस्ता लेकिन हम दोबारा गो सवाल भाषा सवाल मुकम्मल लिखाई के बुक इन दस में बेर सन मा कस्ता कोशिश तुम किया टाइम पैदा कदम इंशाल्लाह कस्ता जवाब शुमूर कस्ता मुताबिकी फهم از خود कस्ता शुमूर जवाब शुम بدم تشکر